پدر که باشی باید شونه‌هات پهن باشه، به پهنای غم و درد و خستگی زن و بچه‌ت. باید عادت کنی حال همه رو بپرسی، به حال همه برسی، اما هیچ کس ازت نپرسه به تو چی میگذره، چی تو دلته. نپرسه این غمی که تو دلت تلمبار شده رو چطوری تو سینت نگه داشتی. تو دلیل باباتی، بود و نبودشی، همه دلخوشیش. خودتو ازش دریغ نکن. بای من همیشه حمایتم کرده، همه ی حرفامو گوش داده، حتی حرفایی که نزدم تو دلم مونده اونا رو هم شنیده. همه باباها عاشق بچه هاشونن. تا بابا نچی نمیفهمی. من پدرم دارم بهت میگم. اینکه حالا بعضی ها اینجوری میکنن و اونجوری میکنن شاید به عقلتو نرسه، اما ته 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 تهش همشون صلاح بچه هاشونو میخوان. حالا تو هر چقدر بلدرم بکنی و لغز بخونی، 100 سالتم که بشه واسه بابای همون بچه هستی که ادب میکردی. بابا مواظب باش. گریه نکنید بابا. روز مادر مبارک.